چطورین؟ بهار مبارک. خب من امروز اومدم که یکی از کارهایی رو تیک بزنم. یه کاریه که از 3 سال پیش من تصمیم گرفتم که هر بهار انجامش بدم و اون چیزی نیست جز گل کاری. خب اینجا توی این باغچه‌ای که من دستی درست کردم یه سری چیز میز میکارم هر سال و هر سال من یه کمی دیر میکنم، واسه همین نمیتونم خیلی از اون تایم به قول معروف طلایی استفاده بکنم. واسه همین امسال از همین فروردین تصمیم گرفتم که شروع کنم به کاشتن بذر و ببینیم که در طول سال چقدر بهمون گل و بوته میده. خب من توی این دفترم معمولا هدفامو مینویسم، هم مینویسم هم نقاشی میکنم. اینطوری به من خیلی کمک میکنه که ایده‌مو بهتر بشناسم، بتونم بهتر برنامه‌ریزی بکنم. ایده‌ای که واسه این بالکنم داشتم این بود که یه باغچه داشته باشم و مثلا چیزایی مثل سبزی خوردن، مثلا گیاه، گوجه، اینا رو خودم بکارم. گوجه متاسفانه پارسال سبز شد ولی خیلی دیر کاشتم، مثلا آفتاب دیگه رفته بود کاملا و نشد که گوجه ها به بار بشینن. مثلا امسال فردا احتمالاً برم بگیرم بذر گوجه رو، ولی در حال حاضر ندارم. ولی با هم سبزی خوردن و اینا میتونیم شروع بکنیم و به نظرم خیلی بامزه میشه که این کار با هم انجام بدیم. یعنی من انجام بدم، شما نگاه کنین، شما واسهتون انگیزه‌ای بشه که برید سراغ اون کارهایی که خیلی وقت دوست دارید انجام بدید ولی هر سری به بهونه پشت گوش میندازینش عقب یا هر چی. بهترین موقع همین الانه. اونو تحت کنید یه جایی از بدنتون. خب کاری که الان من میخوام بکنم اینه که همه این گیاهایی که پارسال ساختم، ببخشید همه این گیاهایی که پارسال کاشتم کنم، ریشه هاشو میذارم باشه، چون در علوم دبستان خوندیم که اینا خودشون کودن و وای نات. اینجا من قراره چیز میز بکارم. بعد بشنم چند تا گیاه میخوام بکارم. اینجا یه سریشون میکارم توی یه سری از این گلدونای جدا، یه سری دیگه‌شو میکارم. ببینیم چیکار میتونیم بکنیم و بقیه‌شون هم این پشتن. اول اینکه آسینامو لام میزنم بعد یه کاری مثل شخم زدن انجام میدم، منتها به صورت خیلی خیلی چیک شدهش. معنی میده؟ نمیدونم. خب اینو میارم اینجا. من یه چیز این شکلی دارم، خیلی بامزه است، مثل بیله، منتها اینجوری سوراخ درست میکنه، هم خاکو زیر و رو میکنه، هم اگه مثلا ریشه ای چیزی باشه، ریشه خشک باشه توی خاک از گیاهای قبلی، اینا رو همه رو با هم دیگه همه رو نصف میکنه، مثل حالت کوتور میکنه. بعد آبیاری میکنیم. بعد از همین کار رو تقریبا با همه چی اینجا بکنن، به جز یه دونه گلدون که آلووراه که این بره که تو کادر نیست، بعدا حالا بهتون نشون میدم چون باشه. فکر کنم اینه. به جز این که زنده است بقیهشون تقریبا مردن، به خاطر اینکه تقصیر من نیست، هوا خیلی مزخرفه. بذاریم بهتون بگم چیا داریم. ما گیشنیز داریم برای کاشتن، تره داریم تربچه داریم، ریحون، مرزه عزیزم، شنبلیله من واقعا دوست ندارم در زندگی، اینو میذارم بدمش به یکی. 2 سال پیشم کاشتمش و گلدونم تا همین الان بوی شنبلیله میده. مگه میشه؟ خیلی من از این گیاه بدم میاد. کلم سبز داریم و کاهو. کلم سبز داشتیم هنوزم داریم و کاهو و شیوید. خوبیم، جدی خوبیم. من میخوام با ترب شروع کنم. تربم پارسال هرگز سبز نشد، امیدوارم امسال بشه. یعنی سبز شد ولی ترب نداد، فقط گیاهه بود، پوک بود بیچاره.
خیلی بامزه بود اینجا و من تازه کشفش کردم، یادم رفته بود، این بود که من یه سیب زمینی داشتم که خیلی جوونه زده و خیلی داغون شده بود واسه خودم. برداشتمش کاشتمش اینجا و سبز شد و همونجوری که داشتم اینجا رو واسه خودم میکندم دیدم یه عالم سیب زمینی داده. میبینین؟ آخه کیوت، اینو ببینید. آخه اصلا یادم رفته بود که سیب زمینی کاشتم اینجا. یه عالم سیب زمینی های کوچولو دارم. میذارمشون اینجا که به زندگیشون ادامه بدن. هر چیزی که تو این دنیا بکارید سبز میشه، هیچی فراموش نمیشه. این درس زندگی امروزتون. من یه سری گلدونم توی خونه دارم که خیلی سادن، هیچی روشون نیست و به نظرم نیاز دارن که دستی روشون کشیده بشه. اینو که میذارم اینجا فقط آفتاب بخوره، خوشی نخوریشا. فکر کنم که اگه صورتی بهش بدم خیلی باحال بشه. ایده‌ای که دارم برای این گلدونه اینه که قیافش همینجوری، ببینین که من کریپی دوست دارم، همینجوری کریپی بمونه ولی تمیز. از این آرت های ترش آرت اصلا دوست ندارم انجام بدم. ترجیح میدم که تمیز باشه ولی کریپی. این اولین باره که من دارم با خاک روس این مدلی کار میکنم. همیشه معمولا با گچ کار میکردم. یه ذره بدقلقه. آره بدقلق هست ولی خوب میشه چیزی ازش در آورد. قدم کنده شد. خب اینم از ویدیوی امروز. مرسی از وقتی که گذاشتین و اگه نظری، حرفی، چیزی دارید که ممکنه که به چنل من کمک بکنه حتما خیلی خوشحال میشم که بهم بگین. حالا که من یکی از کارهای توی لیستم انجام دادم و آفتابم بعد 100 سال اینجا طلوع کرده، میرم یه چرتی میزنم مثل هوشی. تا بعد.